واسه درست کردنش حتی 1 دقیقه‌ام خمیر رو ورز ندادم. یک از اون نونایی که درست کردنش از خوردنش لذت بخش‌تره. بریم با هم درستش کنیم. توی یه ظرف مناسب 2 لیوان آب ولرم رو اضافه می‌کنیم. حالا به این 2 لیوان آب نصف قاشق غذاخوری مخمر فوری اضافه می‌کنیم. به همون اندازه هم یعنی نصف قاشق غذاخوری شکر اضافه می‌کنیم. شکر باعث میشه که مخمرمون بهتر عمل کنه. اگه دوست ندارین میتونین حذفش کنین. حالا هم میزنیم تا مخمرمون توی آب حل بشه و رنگ آب به این شکل در بیاد. حالا روغن رو اضافه میکنیم. من از روغن مایع مخصوص پخت و پز استفاده کردم، حدوداً 1/3 لیوان، اما میتونید با مقدار کمتر و یا حتی از روغن زیتون هم استفاده کنیم. حالا 500 گرم آرد داریم که الکش میکنیم که بهتر هوادهی بشه. من از ترکیب 300 گرم آرد نونوایی و 200 گرم آرد نول استفاده کردم. توی اکثر دستورهایی که از این نون میذارن کامل با آرد نول درستش میکنن. میدونید دیگه آرد نول اون آردیه که باهاش کیک و شیرینی میپزن. من میخواستم نون مقوی‌تر و غنی‌تری داشته باشم، به خاطر همین از ترکیب آرد نونوایی آرد نول استفاده کردم. تازه حتی 20 گرم از اون آرد نول رو برداشتم و به جاش سبوس گندم اضافه کردم. و در آخر هم تقریباً 1/3 قاشق غذاخوری نمک اضافه کردم. حالا مواد رو با هم و قاشق با هم ترکیب می‌کنیم تا خمیرمون وسط ظرف جمع بشه. از اونجایی که رطوبت پذیری آردا با هم فرق میکنه، مخصوصا من که آرد نونوایی استفاده میکنم آب بیشتری لازم دارم. همینطور که میبینید خمیرم سفت شده. برای درست کردن نون فوکاچیا باید یه خمیر شل داشته باشیم. پس اینجا نصف لیوان آب رو دوباره بهش اضافه میکنم و ترکیب میکنم تا خمیر نهاییم تشکیل بشه. راستی تا یادتون نرفته کانال رو سابسکرایب کنید، حتما زنگوله رو فعال کنید که ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. خمیرمون که این شکلی شد وسط ظرف جمعش میکنیم، روش رو میپوشونیم و 10 تا 15 دقیقه بهش استراحت میدیم. بعد از 10 تا 15 دقیقه توی یه ظرف یکم آب میریزیم و میذاریم کنار دستمون. باید هر بار این شکلی دستمون رو توی آب بزنیم و خمیرمون رو زیر و رو کنیم. به این میگن تا کردن خمیر. دستمون رو توی آب میزنیم، این شکلی لبه‌های خمیر رو به سمت بالا میاریم. 1-2 بار هم بعد از اینکه اینطوری کردیم 1-2 بار هم خمیر رو از وسط بلند میکنیم و تا میزنیم. اگه به نون پختن علاقه دارین حتما به کانال سر بزنید، اونجا میتونید دستورات مختلفی از انواع نون رو پیدا کنید. حالا دوباره روی خمیر رو میپوشونیم و این بار 20 دقیقه بهش استراحت میدیم. بعد از 20 دقیقه دوباره روی خمیر رو باز میکنیم و اون عمل تا کردن رو دوباره انجام میدیم. این عمل تا کردن رو کلاً 3 بار باید انجام بدیم. اولیش رو انجام دادیم، این مرحله دومه، یه بار دیگه هم باید این کار رو انجام بدیم. و بین این مراحل هم هر بار 20 دقیقه به خمیر استراحت میدیم. خب میریم سراغ آخرین مرحله تا کردن. 1-2 بار خمیر رو تا میزنیم به این شکل تا جمع و جورتر بشه و همینطور که میبینید حبابهای هوا از همین الان روی خمیرمون تشکیل شده. خمیر رو که جمع و جورتر کردیم باید انتقالش بدیم به قالب اصلی که میخوایم نون اون تو بپزیم. من میخوام توی این قالب نونم رو بپزم. همینطور که میبینید کف قالب رو هم یکم چرب کردم. حالا دستم رو خیس میکنم و خمیر رو منتقل میکنم به قالبم. حالا اینجا خمیر رو به اندازه قالبمون بازش میکنیم. برای استراحت آخر 30 دقیقه بهش استراحت میدیم. از اونجایی که نمیخوام پلاستیک یا سیلیکونم با خمیر در تماس باشه، یه صفحه توری همچین شکلی میذاریم روی 2 تا ظرف تا به این شکل ارتفاعش بیاد بالا و پلاستیک با خمیرمون در ارتباط نباشه. چون اگه پلاستیک بهش بچسبه، زمانی که برش دارین پف خمیر و اون هوایی که داخلش ایجاد شده هم خارج میشه. نونتون اسفنجی و نرم نمیشه. حالا اینجا بعد از 30 دقیقه دستمون رو خیس میکنیم، این شکلی قسمت‌هایی از خمیر رو فشار میدیم تا حباب‌هایی از هوا تشکیل بشه. اینم بگم که من روی اون صفحه توری که پلاستیک انداختم، چون پلاستیک کوچیک بود، یه پارچه نازکم روش انداختم. خب این مرحله دیگه اختیاری و سلیقه‌ایه. میتونید هر چی که دوست دارین روی خمیرتون بریزین و یا کلا اصلا هیچی روش نریزین و ساده بپزینش. من اینجا یکم کره سرد یخچالی رو روی خمیرم رنده میکنم
بعد از اون هم با چند تا گوجه گیلاسی که قسمت‌های مختلف خمیر میذارم اونو تزیین میکنم. میتونید به جای گوجه گیلاسی از زیتون هم استفاده کنید یا حتی روغن زیتون رو روی خمیر بریزید. به نظرم حتی اگه سوسیس کالباس هم خرد کنید و روی خمیر بریزید خیلی خوشمزه‌اش میکنه، دیگه واقعا یه غذای کامل میشه. البته اگه از آموزش سوسیس کالباس کانال استفاده کنین که دیگه خیالتون از بابت سالم بودنش راحت باشه. در آخر هم یه خورده شوید خوش روش میپاشم و این شکلی میره توی فر تا بپزه. از رزماری هم خیلی استفاده میکنن دیگه، اگه دوست داشتین بهش اضافه کنین. در نهایت هم به همین قشنگی از فر خارج میشه و خیلی راحت هم از قالب در میاد. دیگه چی بگم، رنگ رخساره خبر میدهد از سر درون. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید و درست کنید و حسابی از خوردنش لذت ببرید. لحظات خوبی داشته باشید. روز و روزگارتون خوش. خدا نگهدار.